ارتباط محمد اولیایی‌فر وکیل و عضو اتحادیه بین‌المللی وکلا از تورنتو با ماست. آقای اولیایی‌فر یه نامه‌ای رو آقای رئیسیان روی توییترش منتشر کرد، در اون عنوان در اون نامه از سوی یک مقام قضایی دستور داده شده که رسیدگی و صدور حکم سرعت داشته باشه، به اصطلاح در سریع‌ترین زمان ممکن با همچین عنوانی حکم صادر بشه و پرونده بررسی بشه. یه توضیح بدید در این رابطه که اساساً یه همچین دستوری قانونی است یا نه، و من جمله ایرادات بسیار دیگه حقوقی که در پرونده همه معترضان که بر اونها حکم صادر شده وجود داره. بله، ببینید این نامه در واقع میتونیم بگیم یک اعمال نفوذی هستش که صورت گرفته از طرف در واقع داستان کل، فرماندهی نیروی انتظامی که فشار بیارن به بازپرس. به این صورت بوده که معاونت مجلس و حقوقی فرماندهی نیروی انتظامی یه نامه زده به داستان کل، داستان ربات کریم و گفته بازپرس پرونده محمد قباطلو رو تعلیمات لازم بهش بدید که زودتر این پرونده رو در مورد قباطلو در واقع مشخص بکنه، کیفرخواستش رو بده، مجرم تلقی بکنه و درخواست حکم اعدامش رو بکنه. آقای ولیعفر یه سوال اینجا بپرسم خیلی کوتاه، این که حالا کاری به اینکه چی خواسته نداریم، اساساً یه همچین نامه ای و یه همچین درخواستی قانونی هست اصلش؟ اصلا باید حکم محمد قباطلو به خاطر این نامه نقض می شده، به این دلیل که این یعنی اعمال نفوذ غیرقانونی و یعنی از بین بردن استقلال قضایی بازپرس و دادگاه و مداخله در امر قضا. اصلا سر همین نامه 5-6 خطی که ما دیدیم، شما دیدی، در رسانه ها بوده و آقای رئیسیانی رو مطرح کرده، حکم باید در واقع نقض بشه. حالا علاوه بر این موضوع اعمال نفوذ، ببینید پرونده محمد قباطلو و محمد برغنی به صورتیه که اگر انقدر ایراد داره، اگر اینها امروز سرگاه دوشنبه اعدام بشن، در واقع یک آدمکشی آشکار، یک خون به ناحق ریخته و یک قتل حکومتی دیگه رقم میخوره. چرا؟ ببینید در پرونده محمد قباطلو آمده که ایشون با ماشین زده به یه مأمور نیروی انتظامی و کشتتش. ایرادات چیه؟ یک، آقای محمد قباطلو سالها بوده که از بیماری و اختلالات روانی انواع دو قطبی رنج می برده، تحت نظر روانپزشک بوده و موقع جرم قرصاشو مصرف نکرده بوده، مدت ها بوده و دچار جنون آنی شده و در واقع در حال طبیعی نبوده. در چنین مواقعی طبق قانون هیچ مسئولیت کیفری نداره. پزشکی قانونی هم اینو در روزهای اول تایید کرد و بعد با فشار حکومت نامشو پس گرفت. این یه مورد. دومین مورد، اتهام زدن افساد فلعرض در مورد محمد قباطلو. ببین افساد فلعرض معیارش گستردگی جرمه. کشتن یک مأمور گستردگی جرم نداره، پس افساد فلعرض نیست. سوم اینکه کشتن یک مأموری که وظایفش خارج شده و تیراندازی مستقیم به مردم میکنه دفاع محسوب میشه، نه افساد فلعرض. چهار، در همه پرونده آقای قباطلو هم مثل پرونده های دیگه وکیل تعیینی نداشته، اعترافش اجباری بوده، دادگاه و قاضیش مستقل نبوده. پنجم اینکه طبق گفته وکیلشون اعاده دادرسی ثبت شده در مجازات هایی که اعدام هستش. اگر ثبت بشه اعاده دادرسی، تا پرونده مجددا بررسی نشه، در واقع حکم نباید اجرا بشه. و ششمین ایراد بارز هم همین اعمال نفوذه که در واقع گفتن به بازپرس فشار بیارید که زودتر محمد قباطلو رو حکم اعدامش رو، درخواست اعدامش رو بده به دادگاه. اما پرونده محمد برغنی هم تقریبا همین ایرادات رو داره. محمد برغنی رو متهم کردن به محاربه برای اینکه لیدر مردم بوده در اعتراضات پاکتش، فرمانداری پاکتش رو آتش زده و یک مأمور نیروی انتظامی هم مجروح کرده. این اتهام محاربه درست نیست.
به دلیل اینکه محاربه یعنی علیه مردم بودن، سلاح علیه مأموری که مردم کشیدن، نه اینکه وقتی خودشون یعنی لیدر مردم بوده پس سلاح روی مردم نکشیده. بنابراین سلاح کشیدن روی مأمورین محاربه محسوب نمیشه. بله. یک دو، از این که ایشون اصلا کسی رو نکشته، یعنی عین پرونده محسن شکاری یه اعتراضاتی رو لیدری کرده، یه ماموری هم زخمی و کرده و اساسا اینکه حتی سلاح داشتنش هم محل شک و ازش مطمئن نیستیم. بله.